بچه سلام، حالتون چطوره؟ نشمین هستم. امیدوارم که امروز روز فوق‌العاده‌ای رو سپری کرده باشید. انقدر نکته‌های جذاب دارم بگم اصلا فکرشو نمی‌کنم. چیزایی براتون دارم که مطمئنم که اکثر مواقع ذهنتون رو درگیر کرده که حالا از این استفاده کنم یا از اون استفاده کنم، اینو بذارم یا اونو بذارم. لایک و کامنت و سیو و شیر یادت نره گفتم اگه گوشاتو دوست داری. خیلی خوب، میتونیم که بگیم روز خوبی داشته باشی، روز زیبایی داشته باشی، روزت بخیر، اینجوری عصر خوبی داشته باشی، آخر هفته خوبی داشته باشی. بریم ببینیم که چی میتونیم بگیم. میتونیم بگیم schönen Tag. schönen Tag. schönen Tag. بچه‌ها ما این ای آخر زبان آلمانی رو میتونیم که یه جوری اصلا نگیم، انگار بخوریم، اینا رو نگیم. مثلا schönen Tag رو بگیم schönen Tag. schönen Tag. اوکی؟ یا میتونیم بگیم einen schönen Tag. einen در واقع einen schönen Tag هست. خب ولی ما یه جوری اینو تو دماغیش میکنیم و نمیگیمش، اصلا میخوریمشون حروف آخرش رو. میگیم einen schönen Tag. خیلی قشنگ نیست؟ آره خیلی خوب. یا میتونیم بگیم که schönen Tag noch. schönen Tag noch. schönen Tag noch. میتونیم بگیم که مثلا یه بعد از ظهر خوب داشته باشی. اوکی، میگیم einen schönen Nachmittag. einen schönen Nachmittag. اوکی، بعد از ظهر خوبی داشته باشی. یا میتونیم بگیم که einen schönen Rest des Tages. einen schönen Rest des Tages. خیلی قشنگه. یا میتونیم بگیم که عصر خوبی داشته باشی. اوکی، schönen Abend. schönen Abend. schönen Abend در واقع، ولی کوتاش که میکنیم، قشنگترش که میکنیم، شیکترش که میکنیم، میگیم schönen Abend. Abend. میخوریم، اصلا کلمه اصلا نمیگیم، در واقع چیز دیگه میگیم. خیلی خوب. میتونیم که بگیم که مثلا روز دینستاگ هست، میتونیم بگیم که schönen Dienstag noch. schönen Dienstag. schönen Dienstag. اوکی، schönen Dienstag. یا میتونیم بگیم که schönen Restsonntag. schönen Restsonntag. میتونیم بگیم که آخر هفتت بخیر، مثلا آخر هفته خوبی داشته باشی، یا همچین چیزی. schönes Wochenende. schönes Wochenende. میتونیم بگیم که ein schönes Rest der Woche. خیلی قشنگ نیست؟ واقعا هست. یا مثلا میخوایم بگیم که تا دفعه بعد هم دیگر رو ببینیم، مثلا میگیم bis nächstes Mal. بچه nächstes. bis nächstes Mal. bis nächstes Mal. nächstes. اوکی. خب جانان من، بریم ببینیم حالا چجوری تشکر میکنم.